مسئله دیگی که موضوع دیگی که داریم او بخش ما شما به نام یوزرز اکاونتس داریم. ما شما در این موضوع معمولا بحثی که قرار است ما شما باید انجام بدیم او راجع به ازی است که ما چه قسم یوزرز اکاونتس کرییت میکنیم در کجا؟ در سرور. یک موضوع. دوم ما شما کاری را که انجام میتیم چگونه یک کامپیوتر را به دومین به چی؟ به دومین وصل بسازیم یا کانکت بکنیم. اینا را ما شما میخواییم که در این ویدیو روی ازی چی کنیم؟ در این درس روی ازو بحث بکنیم. به خاطر ازی ما شما ببینین ویندوز سرور تیار در اینجا ما شما باز داریم یا فعلا فعال است و این ویندوز دا امو یوزری است که ما برزی اکاونت میسازیم و بعد از او ای به اساس اونمو اکاونت در داخل امی چی میشه؟ در داخل سرور وصل میشه و معمولا مربوط دومین میشه یا با این دومین چی میشه؟ وصل میشه. ببینین پیشتر ما شما گفتیم که این را یک ذره داشتی ببینیم که خوبتر بفهمیم. ببینین پیشتر ما شما گفتیم که در اینجا در این قسمت چی باید چی شد؟ خب مثلا اینی کامپیوتر سرور ما شما هست و نامی سرور ما شما به نام salam.af یاد کردیم نی؟ خب ما مثلا چی شدی؟ مثلا ما برای ازی دومین salam.edu.af مثلا برای ازی ما شما امی یوزرنیم تعیین کردیم، ببخشید نام دومین برش تعیین کردیم. خب ببینین حال بحث می است که ما شما اینجا مثلا در مابین یک سویچ داریم و در اینجا ما شما یک دو تا کامپیوتر یا یک تا کامپیوتر را در نظر میگیریم. حال بحث ما ای است که ما چگونه مثلا اینی کامپیوتر با استفاده از سویچی که اینا با هم وصل هستن چگونه برای یوزر اکاونت بسازیم و در داخل اینمی دومین این کامپیوتر من وصل شود. از این کامپیوتر با او سرور ما شما بتانیم که منابع خدا، یوزر خدا، پسورد خدا معمولا اساین بکنه. پس به خاطر از او این کار ما شما انجام میدیم. در اینجا اول ما شما میایم بخش یوزرز اکاونت کریشن که ما چه قسم میتونیم یوزر اکاونت در داخل سرور بسازیم. بعد از اون ما شما به موضوعات دیگه میریم. ما داخل سرور لاگین میشم، به سرور داشبورد آمدیم. پیشتر ما شما اکتیو دایرکتری دومین سرویس اینستال کردیم. دیگه یک بحث داریم به نام اکتیو دایرکتری یوزرز اند کامپیوتر. زمانی که ADDS اینستال کنیم این بخش به وجود می آید. این بخش دیگه ما شما یوزرها را ساخته میتونیم، دیگه ما شما کامپیوترها را کانفیگر کرده میتونیم، دیگه ما شما کارهای متفاوتی را انجام داده میتونیم. پس ببینین دومین salam.edu.af تیار وجود داره، تیار هست در این قسمت. حالا در این سلام ببینین بلتن بعضی چیزا وجود داره، مثلا سکیوریتی گروپ هست، مثلا کامپیوترها هست، مثلا دومین کنترلرها هست، مثلا یوزرها هست. با دیفالت بعضی یوزرها وجود داره، اما ما شما میخوایم یوزر جدیدی را بسازیم برای همون کامپیوتری که پیشتر اشاره کردیم. برای از اون مثلا میخوایم یک یوزر را چی کنیم؟ کرییت بکنیم. مثلا پس در دیاگرام خود میریم، مثلا به این کامپیوتر ما یک یوزر را به نام احمد جور میکنیم. به نام کی جور میکنیم؟ احمد. و این داخل سرور شوه و سرور باید این معمولا باعث دومین اکاونت بپذیره و برای اکسس بده. پس ما شما میاییم در داخل اکتیو دایرکتری دومین سرویس، این قسمت بالای salam.edu.af کلیک میکنیم، میایم به بخش نیو. ما اینجا نیو مختلف چیزا را ساخته میتونیم. گروپ میسازی، کانتکت میسازی، کامپیوتر میسازی، ارگانایزیشنل یونیت کورس خانه بوده میسازی، پرینتر را وصل میکنی، شیر فولدر را جور میکنی. ما چی را فعلا کار داریم؟ یوزر را کار داریم، یوزر را کرییت میکنیم. حالا دیتیل یوزر است.
با نام چی جور میکنی یوزر؟ مثلا احمد است، تخلصش مثلا خان است به شکل. پس این نام دیتیل شد. مهم اینی بخشی است که احمد باید لاگین شود. اینجا باید امو چیزی باشه که نام یوزر از او باشه و این باید از طریق ازی دوجه چی شود؟ لاگین شود. مثلا ما نوشته میکنیم که احمد خان، مثلا این نوشته میکنیم. حالا این از طریق احمد خان با استفاده ببینیم کدام دومین. فعلا خو یک دومین داریم، یعنی این احمد خان در داخل دومین salam.edu.af یک یوزر اکاونت میشه. بعد از اون میگیم نکست شود. حالا ببینید از ما یک پسورد میخواه. چی میخواه؟ پسورد میخواه. پسورد ببینید شرطی است که اینجا باید پسورد مغلق باشه. باید چی باشه؟ مغلق و نام نباشه. اگر همین نام تکرار میکنین اوجا ایرور میده. مثلا ما پسورد تعیین میکنم افغان @143 باز افغان @143 این پسورد. بازی پالیسی هایی است که شما بالای پسورد وضع کرده میدانید که ایرا پسان با دیتیل میخوانیم. مثلا این پسورد ازی است میگه وان تایم شوه. یوزر زمانی که لاگین میشه پسورد جدیدی را بر خود ذکر کنه. در بعض سیستم ها شما دیدین برتان لینک میتا باز برات میگه پسورد جدیدی را برات انتخاب کو که ادمین هم نفهمه که پسورد تو چی است. دوم یوزر کانات یوزر پسورد خود تغییر دادن نتونه یا پسورد هیچ اکسپایر نشه یا اکانت ساخته شده اما کسی لاگین شده نتونه. پس این مختلف چیزایی است که ما شما در اینجا بالای ازی چی کرده میتونیم؟ بالای ازی وضع کرده میتونیم یا هم ایجاد کرده میتونیم. بعد از این مال کل آپشن‌هایش وصل میکنیم نکست میکنیم. ببینید احمد خان یوزر لاگین نمیشه می چیز شد. بعد از اون میگیم فینیش. ببینید یوزر به نام چی ساخته شد؟ به نام احمد خان معمولا ساخته شد. به شکل ما شما میتونیم گروپ ها هم بسازیم. رایت کلیک میکنیم به نیو و اینجا میایم گروپ کرییت میکنیم. پس اول با یوزر میریم که ما شما چی کارا رو انجام داده میتونیم. حالا یوزر جور کردیم. این کامپیوتر ویندوز 10 ما میخوایم این به حیث امی احمد خان در داخل سرور لاگین شود و مربوط امی دومین شود. به خاطر از او ما شما میایم چی کار میکنیم؟ به خاطر از او میایم داخل ویندوز میشیم و بعد از این باید این ویندوز با سرور خود دومین شود. اما پیش از این بعض شرطایی است که ما باید در اینجا در نظر بگیریم. ببینید هرگاه ما میخواهیم به دومین کامپیوتر خود وصل کنیم. چی خدا؟ کامپیوتر خود پی سی خود وصل کنیم. ما باید اول شرطی است که سرور and client computer خوب ببینید client computer must be at the same network. اول شرطی است که امو سرور و کلاینت باید چی باشه؟ در یک ایچی باید باشه. یعنی هر دویشان در یک نتورک باید قرار بگیره یا در یک نتورک باشه. این یک شرط است. دوم چی است؟ The DNS دیگه میگیم the server and client can ping each other. یک دیگه خود باید چی کنه؟ پینگ کرده بتانه. پینگ چی را میگه؟ با یک دیگه خود باید کنکشن کرده بتانه. سوم مهمی است the DNS server of client computer should be server IP. ایش مهم است. اگر این کار ما شما هر کامپیوتری را میخواهیم با سرور وصل شود باید این سه شرط بپذیرم. اول آی پی کلاینت و سرور در یک نتورک باید باشه، در سیم نتورک باشه. مثلا 10.0.0.1 از سرور است، از کلاینت باید 10.0.0. چند باشه؟ 2 یا 3 یا 4 یا 5. هر دو باید یک دیگه خود پینگ کرده بتانه. و سوم گفتیم دی ان سرور خود کلاینت آی پی چی باید باشه؟ سرور باشه که ما شما این کارا را ازش انجام میدیم. به خاطر از او اول میریم داخل سرور سیم دی، بعد از این آی پی کنفیگ آی پی از این میبینیم. آی پی از این ببینیم 192.168.58.100 چند است؟ 29 و گیتوی چند است؟ 58.2 است. حالا میایم با ویندوز 10. داخل ویندوز چی میشه؟ دای کامپیوتر ما میشه. خب داخل
کامپیوتر دل میشیم مشکی کار بده صحیح لاگین شد خب ما در داخل کامپیوتر کلاینتمون شدیم در این کامپیوتر قرار گرفتیم ولی ما شما میاییم هر سه حالتی که گفتیم بالای از صحبت میکنیم. ببینین ما شما ساده‌تر یک رایی است که از اینجا به نتورک سنتر بیم که ایره ما شما میفهمیم نتورک اند شیرینگ سنتر بیم یا طریقه ساده ای است که ما شما بیایم به بخش بران کامپیوتر و در اینجا نوشته کنیم ncpa.cpl ایره نوشته کنیم. حالا آمدیم این نتورک اینترفیس اینجا باید آی پی رو چک کنیم و آی پی را بتیم که سیم نتورک است خبیر چی باشه؟ the same نتورک باشه. پس ببینید فعلا آی پی نداره یا دیفالت است میایم use the following آی پی آدرس و برش نوشته میکنیم 192 168 58.130 خزو است. صحیح؟ سابنت ماسک بای دیفالت و گیتوی شما وجود دیدیم 192 168 58.2 بود نه؟ .2 بود. حالا این خو یک بخش شد. دوی مهمی بود که آی پی دین سرور باید آی پی سرور باید باشه. اینجا 192 168 58 129 تنها از امی اول دین سرور در تمام کلاینت هایی که میخواه واصل شوه این شرط است. بعد از این را اوکی میکنیم حالا یک پینگ میکنیم که بین از اینا کنکشن وجود داره یا نداره. cmd پینگ 192 168 58 داد چند است؟ 129 سی خواهد کمپیوتر ما سرور ببینین پینگ میشه ریپلای میایه یعنی بین از اینا کنکشن وجود داره. سه شرط من پورا شد. آی پی باید سیم نتورک باشه و سرور آی پی باید دین سرور کلاینت اساین شوه و یک دیگه خود پینگ کرده بودن. حال مهم موضوع می است که را به دومین وصل کنیم. ببینید بچه ها چی کار باید ما شما بکنیم. میایم با مای کامپیوتر در این قسمت و در اینجا پراپرتیز میریم که از چی هم میتونیم با پراپرتیز کامپیوتر میریم. خوب ببینید اینجا فعلا کامپیوتر ما نامش دسکتاپ 2UKMQ چی است و ببینید وابسته ور گروپ است. وابسته چی است؟ ور گروپ است. ما میم چین ستنگی تغییرات مایهان ستنگ تغییر میدیم. اینجا میایم چینج ببینید به شکل اولین کار باید ما شما نام کامپیوتر نظر به سرور ما باشه. مثلا ما میگیم سرور چی سلام احمد خان صحیح که در اوجا بر ما شما فایده میکنه. باز والا از ور گروپی رو جدا میکنیم به چی؟ دومین. با دومین. حالا نام دومین ما چی است؟ salam.edu.af. بعد از این اوکی اگر امو سه کنکشن انجام داده باشیم برای ما یوزر نیم پسورد سرور هم میخواد ادمنستریتور اوکی میکنیم. اگر بین از اینا کنکشن باشه میایه یوزر نیم پسورد چی میایه سرور برای ما میخواد. هر باری که کلاینت جوین میشی باید ادمنستریتور یوزر نیم پسورد خود بده کی وابسته از دومین شود. حالا بنام چی سیار یوزر را جور کرده بودیم؟ احمد نه ما باید اینجا باید ادمنستریتور اینجا باید کنفیگر شیم. پس نوشته میکنیم ادمنستریتور بعد از این پسورد ادمنستریتور چیزی که هست او را برش میتیم البته سرور خو اینجا فکرتان باشه. بعد از این را اوکی میکنیم. اگر درست باشه بر ما ویلکم میگه ببین welcome to the salam.edu.af. بعد از این از ما ریستارت میخواه و ما میریم این ریستارت میکنیم. ببینین اوکی کل چیزا کلوز میکنه. حالا زمانی که ریستارت میشه ما شما میتونیم که را به چی وصل کنیم به دومین وصل کنیم. خب حالا ما شما در داخل کامپیوتر میشیم. ببینین بای دیفالت کامپیوتر یوزر دل داره اما ما چی را کار داریم به حیث دومین. ببینین که خودش می ساین این تو چی؟ ساین این تو سلام. حالا تو باید یوزر نیم پسورد داشته باشی که تو لاگین در سرور شوی یا با سرور وصل شوی. حالا ما میایم برنامه چی یوزر ساخته بودیم؟ احمد خان. پسورد چی بود؟ افغان @143. حالا ببینید اگر این کنیکت شود
حالا بر ما شما میآید ببینین های و ما شما را مثلا امور تنظیمات خود انجام میده و ما شما با دومین چی بشیم؟ وصل میشه. فهمیده شد؟ حالا ببینین این کامپیوتر ما در اینجا وصل شد. در سرور چگونه ما معلوم بکنیم که کدام کامپیوتر فعلا لاگین است؟ به خاطر از او ما شما اگر به سرور بیاییم این قسمت ما شما ببینید یک آپشن به نام کامپیوترز داریم. این کامپیوترز با دیفالت یک کانتینر است. در داخل از او ببینید تمام یوزرهایی که فعلا از سرور وصل است از سرور استفاده میکنه در اینجا جزئیاتش است. شما ببینید نام کامپیوتر پیشتر ما شما چی تعیین کردیم؟ سلام احمد خان. در لیست کامپیوتر بر ما میگه که چی کسی فعلا لاگین است. فعلا در این چقدر یوزرهای دیگه که میجا باشد برای شما در اینجا لیست میکنه. به شکل شما میتونین که چی را کرییت کنین؟ یوزر را کرییت کنین و اگر با کامپیوتر ویندوز 10 ما شما برین در این قسمت حالا ببینین از ور گروپ مبرایا. حالا با چی جاین است؟ با دومین جاین است. اینجا میایم با پراپرتیز. اینجا ببینین حالا کامپیوتر نیم سلام داش احمد خان و فول کامپیوتر نیم سلام احمد خان .salam.edu.af. و اینجا ببینین دومین کی وصل است به نام چی است؟ salam.edu.af است. فهمیده شد؟ پس این قسم ما میتونیم یوزر را بسازیم و کلاینت خودش وصل کنیم. سوال خونیست انشاءالله.